آقا چیزی نمونده برسن. الان که قیچی میکنن. چقدر مهمات داریم؟ مهمات؟ هیچ. خب پس چیکار کنیم؟ هیچ. فقط انقدر وقت داریم که بنویسیم. یکی یکی بگیم من خودم می‌نویسم. یه قلم و کاغذ بدین. بسم الله. بنویس حاجی، بنویس اینو. همه جا قرمزته. بی خود قرمز نکن. فقط آبی داداش. همینم بنویس. همه حساب کتابمون بسپاریم به حاج رضا، خودش میدونه چیکار کنه. هدیه کسی مواظب مادر آقا جون باشین. بگین حلالم کنن. ان شاءالله که نرگس هم خوشبخت بشه. تو نمیخوای چیزی بگی؟ آخه مال من یکم خصوصیه. ها این عاشق حاجی. این خصوصیه یعنی عاشقه بابا. بیا خودت بنویس. پشتش بنویس. بسم الله الرحمن الرحیم. این نامه رو لیلا فقط بخونه. این نامه رو لیلا فقط بخونه. فقط میخوام که حالمو بدونه. کلاغ اطراف منو گرفتن، از دور مزرعه هنوز نرفتم. لیلا دارن نقل و نبات میپاشن، تا عشق و خون دوباره هم صداشن. لیلا چقدر دلم برا تنگ شده، نیستی ببینی که سر جنگ شده. نیستی ولی همیشه هم صدایی. لیلای من، دریای من کجایی؟ این نامه رو تنها باید بخونه. ببخش اگه پاره و غرق خونه. این نامه آخرم عزیزم، تولد دخترم عزیزم. براش یه هدیه کوچیک خریدم، دلم میخواست الان اونو میدیدم. لیلا به دخترم بگو که باباش رفتش، که اون راحت به خواب چشماش رفتش، که اون یه وقت دلش نلرزه نبره از خواب خوشش یه لحظه. اگه یه روز این نامه رو بخونی، دلم میخواد از ته دل بدونی الان دیگه به آرزوم رسیدم. باور نمی کنی خدا رو دید.